خب رفقا مثلا با یه ویدیوی دیگه از پاسخ به سوالات شما در خدمتتون هستیم. همونطور که بدونید سوالاتی که شما در قسمت کامنت ها برای من گذاشتید رو معمولا هر از چندگاهی در قالب یک ویدیو من پاسخ میدم. پس پیشنهاد میکنم تا انتهای ویدیو با من همراه شید. خب سوال اول اینه که میگه پراید دارم بعد از روشن کردن صبحگاهی صدای تق میاد و بعد از گرم شدن قطع میشه، آیا طبیعیه؟ خب این صداها اغلب از سوپاپ یا گیت ها هستش که در زمان سرد بودن روغن کافی به اون نمیرسه و بعد از روشن شدن موتور، گرم شدن موتور و حالت کامل در واقع پاشش روغن این صدا برطرف میشه. اگر این صدا بیش از 1 دقیقه طول کشید حتما فشار روغن، سوپاپ ها، در واقع مجراهای روغن، فیلتر روغن و خود روغن را بررسی کنید. ممکنه دچار مشکل شده باشه و باید حتما اونو برطرف کنید. سوال دوم میگن که پژو 206 تیپ 2 من هنگام حرکت گاهی یک ضربه ناگهانی وارد میکنه مثل یک لگد، علتش چیه؟ خب ببینید، اولا که زمان شروع حرکت اگه باشه معمولا ممکنه به دلیل پای موتور باشه یا پولس ها باشه. در بدترین حالت هم گیربکس هستش، خب شافت گیربکس. اما اگر هنگام حرکت زمان حرکت شروع حرکت نباشه، در حرکت باشه، این بیشتر به دلیل سیستم جرقه‌زنی و سوخت هستش. بعضی اوقات شمع، وایر یا کوئل ایراد داره و در هنگام حرکت ممکنه یک ریپی بزنه، یک لگدی بزنه در واقع که این قطعا اون موقع احتراق درست صورت نکرده. بعضی موقع هم پاشش سوخت یا فرمانی که از ECU به سمت سوزن ها میرسه دچار مشکل هستش که باید حتما در حالت سیستم سوخت رسانی و جرقه رو در واقع بررسی کنید. خب سوال بعدی پرسیدن که سمندی F7 دوگانه سوز دارن روی گاز که کار میکنه قدرت موتور خیلی کم میشه، آیا طبیعیه؟ خب اولا که قدرت موتور روی گاز کمی متفاوت‌تر از بنزین هستش و طبیعیه. اما در موتور F7 این تفاوت بسیار کم هستش، یعنی شاید اغلب شما احساس نکنید. اگر همچین حالتی پیش اومده رگولاتور فشار گاز بررسی بشه، سنسور فشار گاز بررسی بشه، به جز سنسور فشار در برخی مواقع هم فیلتر گاز مشکل داره که این باعث میشه که فشار گاز پایین‌تر بیاد و این ایراد به وجود بیاد. پیشنهاد میکنم حتما این سیستم رو بررسی کنید. سوال دیگه که فرمودن پراید مدل 90 دارم، موقع دنده عوض کردن مخصوصا دنده 2 صدای قرش میاد، آیا از گیربکسه؟ بله، این صدا معمولا به دلیل خرابی در واقع چرخ دنده های دنده 2 دنده برنجی هستش و ممکنه این صدا به مرور زمان شدیدتر هم میشه. اما یه نکته‌ای که هستش باید دقت کنید که این صدای در واقع آب هوی گرفتن اصطلاحاً موقع دنده 2 هستش یا همه دنده. اگر فقط دنده 2 که همون که خدمتتون عرض کردم باید گیربکس باز بشه و چرخ دنده و دنده 2 اصلا گیربکس بررسی بشه به صورت کامل. اما اگر صدا از همه دنده ها باشه معمولا به دلیل روغن گیربکس یا کم بودن اون یا کیفیت اون هستش که اون هم باید بررسی بشه. سوال دیگه که پرسیدن علت من در جاده مصرف سوختش زیاد شده، ماشین خوب راه میره ولی مصرف بالاست دادید. خب ببینید، افزایش مصرف سوخت ولی بدون با عملکرد ظاهری خوب، یعنی بدون ایراد و مشکل، معمولا به دلیل اختلال در پارامترهای ارسالی از سنسور اکسیژن هستش. اما برخی مواقع هم ممکنه باد لاستیک‌ها باعث افزایش مصرف سوخت بشه و همچنین گرفتگی یا کثیفی فیلتر هوا. این موارد هم دقت کنید، بعضی مواقع ایراد برقی نداره، لاستیک ها فشار بادشون تنظیم نیست، استحکاک بیشتر، مصرف بالاتر میره. این هست دلیلی که ممکنه پیش بیاد برای مصرف سوخت بیش از اندازه. اما سوال بعدی پژو 405 دارم وقتی کولر میگیرم دور موتور اوف میکنه و ماشین رو به خاموشی میره، دلیلش چیه؟ خب ببینید، وقتی کمپرسور کولر شروع به کار میکنه
به صورت عادی یه سری از در واقع سیستم های خود رو درگیر میشه که باعث میشه گشت آور و توان موتور افزایش پیدا کنه تا کمپرسور کولر به درستی کار کنه. اینها چیه؟ اولین چیزی که دور موتور یک مقدار باید تنظیمش دقیق تر بشه که در حالت درجا استوپر موتور یا در حالت روی دستانداز یا چرخش روی فرمون روی در واقع پیچ ها این استوپر نقش بسیار مهمی داره و اگر استوپر ضعیف باشه موقع کولر خودرو خاموش میشه در حالت درجا یا زمانی هست شما گاز نمیدید. دومیش سیستم جرقه زنی خودرو هستش. ببینید شما باید به قدر سیستم جرقه زنی تو قوی باشه چون مقداری از انرژی گشت آور در واقع بالا بردن گشت آور موتور به سیستم در جرقه بستگی داره. یعنی در این میان کوئل نقش بسیار مهمی داره. اگر کوئل مخصوصا تو خودروهای تیو ضعیف باشه کولر وقتی میگیرید ممکنه ماشین خاموش بشه. این یکی از دلایلشه. در بعضی مواقع هم سیستم سوخت رسانی یعنی سوزن ها اگر پاشه درست نشه فیلتر بنزین کثیف باشه توان موتور باید به یه حدی موقع کولر بالاتر بره دیگه از حالت عادی. اگر این حد رو نتونه خودرو با فرمان ECU صورت بده باعث میشه که در زمان کولر گرفتن خودرو توانش پایین بیاد. این هم یکی دیگه از دلایلش. بنابراین سیستم سوخت رسانی و جرقه رو بررسی کنید، فیلتر هوا رو بررسی کنید و همچنین استوپر موتور رو هم نگاهی بندازید سالمه یا نه. ممکن دلیلش اینها باشه. سوال بعدی فرمودن که تیوا دارم وقتی کولر روشنه و فرمون رو میچرخونم ماشین افت قدرت داره و صدا میده، مشکلش چیه؟ خب ببینید روشن بودن کولر و همزمان و چرخش فرمون فشار زیادی به موتور میاره. اگر تسمه ها یا پمپ هیدرولیک فرمون ضعیف شده باشن یا تسمه دینا دچار مشکل باشه این اتفاق میفته، این صدا وجود میاد. همچنین همونطور که گفتم زمانی که فرمون رو میچرخونید سنسور فشار هیدرولیک در واقع فشار روغن هیدرولیک رو اطلاع رسانی میکنه به ECU. ممکنه پارامترهای ارسالی اون دچار مشکل باشه و موقع کولر گرفتن دچار مشکل بشه. همچنین استوپر موتور هم همونطور که گفتم اگه خراب باشه زمانی که فرمون رو میچرخونید و همزمان کولر روشنه اصلا ممکنه خودرو خاموش میشه و ضعیف بودن استوپر موتور هم نقش بسیار زیادی در این داستان داره. سوال دیگه که پرسیدم اینجا 206 دارم وقتی کولر میگیرم بوی سوختگی یا بوی تند از دریچه ها میاد خطرناکه؟ بله این میتونه نشونه از سوختگی یا نیمسوز بودن سیمپیچی باشه، سیمپیچای خودرو باشه یا بعضی مواقع ریختن روغن در روی اگزوز یا مانیفولد و به وجود آمدن همچین بویی بشه که از طریق دریچه ها وارد کابین میشه. بله خطرناک هست، شما حتما باید بررسی کنید. مخصوصا این شایع هستش که این بو مربوط به سوختگی سیمپیچ هایی که درون داشبورد قرار داره به وجود میاد و این حتما باید اینو مهم در نظر بگیرید و اون رو دست کم نگیرید. سوال دیگه که فرمودن دینا پلاس دارم موقع استارت اولیه بعضی وقتا چراغ دینا روشن میمونه بعد خاموش، مشکلی هست؟ خب ببینید اگه چراغ دینا بیش از چند ثانیه روشن بمونه یا گاهی در واقع اصلا خاموش نشه ممکنه دینا هم در حال ضعیف شدن باشه یا زغال‌های اون دور اتمام باشه یا تسمه دینا هم شل شده باشه یا دچار مشکل بشه. پیشنهاد میکنم زغال‌های دینام رو بررسی کنید، ولتاژ خروجی از دینام رو چک کنید ببینید اصلا دینام شارژ میکنه باتری یا نه. از طرف تسمه رو هم بررسی کنید. این هم چند موردی که باید حتما چک کنید. خب پراید دارم در صورت بالا فرمون کمی شل میشه و حس میکنم کنترل کمتری دارم، مشکل از کجاست؟ خب این میتونه به دلیل مشکل از لاستیک‌ها یا جلوبندی باشه. بعضی مواقع لاستیک‌ها اگه تنظیم نباشن یا فرسوده باشن شما استحکاک لازمه بین لاستیک و جاده رو ندارید و موقع در واقع چرخوندن فرمون دچار مشکل میشید. از طرفی ممکنه زاویه چرخ‌ها تنظیم نباشه یعنی کمبر و کستر تنظیم نباشه جلوبندی دچار مشکل باشه و این ایراد پیش میاد. لاستیک ها رو بررسی کنید، در صورت فرسوده بودن تعویض کنید
تنظیم باد حتما انجام بدید، بالانس لاستیک‌ها رو در نظر داشته باشید و در جاده اگه باز هم اتفاق افتاد حتما جلوبندی اون رو نشون تعمیرگاه بدید. خب دوستان اینا همه از ویدیوهای دیگه‌ای که در قالب سوالات شما، پاسخ به سوالات شما خدمتتون ارائه دادیم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اما قبل از اینکه این ویدیو رو به پایان برسونیم یک سوال دارم از شما. بنا به درخواست تعدادی از شما دوستان که پرسیده بودید که امکان لایو و پرسش و پاسخ لایو هم وجود داره یا نه، میخوام قبلش یک نظرسنجی از شما بکنم ببینم پیشنهادتون با این پیشنهاد لایو موافق هستید که در یک زمان مشخص و از قبل تعیین شده یک لایو برگزار کنیم، حالا هر از چندگاهی، هر چند وقت یک بار، و سوالات شما در جا پاسخ بدید. حتما نظرتون در قسمت کامنت با من در میون بذارید. موفق و مؤید و پیروز باشید.